سلام، خوش اومدین به ذهن ست. اینجا با هم میخوایم درباره ذهن، فکر و اسطوره‌ها صحبت کنیم. این اولین قسمت ماست و قراره یک نگاه ساده ولی عمیق به دنیای درونی اسطوره‌ها بندازیم. اگه به چیزای فلسفی، داستانهای قدیمی و فکر کردن به دنیای درون علاقه دارین، حتما ما رو دنبال کنین. تهران ورزشگاه آزادی پر از جمعیته. ایران گل میزنه و صداش فقط از تهران شنیده نمیشه. از سئول تا برلین، از اردبیل تا دفتر فیفا. گلزن کیه؟ علی دایی. کسی که حالا بیش از هر انسانی در تاریخ فوتبال برای کشورش گل زده. اما اون شب فقط یه رکورد شکسته نشد. اون شب ذهنی به اوج رسید که با رنج ساخته شده بود. ذهنی که یاد گرفته بود با درد بسازه، نه بسوزه. از اردبیل تا بایرن. علی دایی توی خانواده ساده در اردبیل به دنیا اومد. توی زمستونای سخت، تو زمین خاکی، با کفش دست دوم تمرین میکرد تا وقتی بالاخره از راه آهن رسید به پرسپولیس و بعد باور نکردنی بود بایرن مونیخ. اولین ایرانی تاریخ که لباس این غول آلمانی رو پوشید. اما چیزی که عجیب‌تر بود این بود که دایی نه فقط مهاجم بود، بلکه یه ذهن حرفه‌ای داشت. نیچه، فرانکل و ذهن دایی. نیچه میگه کسی که چرایی زندگی را دارد با هر کنونه‌ای خواهد ساخت و ویکتور فرانکل می نویسه رنج اگر معنا داشته باشد نجات بخش است. دایی رنج زیاد دید، مصاحبه‌های تند، تهمت، حذف از تیم ملی، ولی اون سکوت کرد، نه از ضعف، از تسلط. از نگاه فلسفه رواقی وقتی چیزی خارج از کنترلته فقط واکنش خودت مهمه. دایی اینو زندگی کرد، نه فقط باور. روانشناسی گریت و قدرت تمرکز. آنجلا داکورت، روانشناس برجسته میگه موفقیت بلند مدت بیشتر از استعداد به گریت بستگی داره، یعنی اشتیاق، پشتکار و انعطاف ذهنی در رنج. دایی این ستا رو داشت، برای همین تونست 109 گل ملی بزنه و تا سالها آقای گل تمام تاریخ فوتبال جهان بمونه، قبل از اینکه کریستیانو رونالدو به سختی رکوردشو بزنه. علم مغز و تمرکز علی دایی. مغز آدمایی که تو بحران‌ها نمیشکنن، تو ناحیه‌ای به نام پریفرانتال کورتکس بیش فعال‌تره، جایی که کنترل هیجان، تصمیمگیری آگاهانه و مقاومت روانی مدیریت میشه. دایی نه تنها جسم قوی داشت، بلکه مغزی تربیت کرده بود که در هیاهو ساکت بمونه. یعنی ذهنش حتی وقتی داد نمیزد میبرد. داستانی از رکورد و معنا. شبی که گل 109مش رو زد، فریاد نزد، فقط ایستاد با لبخند کوچکی روی صورتش. همه چیز درونش اتفاق افتاده بود، مثل یه راهب رواقی. اون لحظه فقط یک عدد نبود، نتیجه سالها نظم، تمرکز و چرایی روشن بود.
ذهن یک اسطوره. علی دایی رو خیلیا با رکوردهاش میشناسن. اولین ایرانی در بایرن مونیخ، بیشترین گل ملی تاریخ و احترام جهانی به اسم ایران. اما ذهنش چیزی بود که همه اینا رو ممکن کرد. ذهنی که رنج رو فلسفه کرد و سکوت رو ابزار جنگ. کسی که ذهن داشت، ما داشت. ما به آدم‌هایی نگاه می‌کنیم که ذهنشون از خودشون بزرگتر بود. این قسمت درباره علی دایی بود. تا قسمت بعد با ذهنی محکم، رواقی و پرمعنا بمون.